درود دوستان عزیز، دازور علی هستم خدمتتون. در این پارت ویژه سعی میکنیم مطالبی که ذهن آروم میکنه، مدیتیشن و تکنیک های بازم ویژه در مناطق باستانی بهتون ارائه بدیم. همونطور که مشاهده میکنید مقبره باستانی هستش که پشتش پلمپ هستش، یه حفاری حالا روش زدن. ببینیم این حفاری که افرادی حالا بگیم حرفه‌ای آماتور زدن بعد مشخص میشه. دوستان اینجا یه مطلب حتما اول ویدیو یادم هست بهتون میگم، یه خواهشی دارم از تهران آقای احمد رضا مرادی حتما با ما تماس بگیرن. 100% آقای احمد رضا مرادی تهران و اندیمش آقا مرداد، هر دوتاشون منتظر موبایلی تلفنیشون هستیم و رو خط من همون 933 پیام بدن. منتظر این دوتا دوست عزیز هستیم. باز تاکید میکنم تهران احمد رضا مرادی و اندیمش آقا مرداد. کار واجب با این دو عزیز داریم، حتما تماس بگیرن. دوستان عزیز وارد مبحثمون میشیم. مبحث همونطور که میبینید مناطق باستانی هستش که دقت کرده باشم دوری که نور آفتاب داره میگیره، جوغن دیواری داره. آمدن جلو اینجا را دیوار زدن که نوری چیزی نره و حفاری کنن. حالا دوستان چقدر حرفه‌ای بودن تو کارشون من نمیدونم. دوستان عزیز فقط خواهشی که ازتون دارم اینه که شبیه پنداری 100% به ضرر دازور تموم میشه. شبیه پنداری که الکی نگاه کنید یه صخره یا مثلا جغدی ببینید، حیوانی ببینید یا بالاخره خطای دید هستش. ذهن دیگه، طبیعت هم معمار مهمی هستش خودش. میبینی یه صخره سنگی به شکل خاصی در اومده، همینطور که میبینید مثلا اینجا فرض کن میگن یه نماد انسان هستش. این خدمت دوستانم عرض کنم شبیه پنداری هستش که 100% به ضرر کار و دازور تموم میشه. عزیزان من ریلکس باشید، ذهنتون رو آماده نگه دارید. دوستان عزیزم من آوردمتون در یک دنیای باستان. مقبره‌ای هست، پلمپی هست، همینطور که میبینید ما وارد میشیم، دستگاه میزنیم، شرایط دستگاه زدن براتون اوکی میکنیم. دوستان موسیقی های بدون کلام گوش بدید، کیتارو گوش بدید، یانی گوش بدید. بالاخره برای مدیتیشن و آرام کردن ذهن کلی مفید هستش. نفس عمیق بکشید، آرام باشید. اصلا فکر کنید وقتی رو زمین هستید پاهاتون ریشه داره تو عمق زمین و انرژی ها رو از اعماق زمین میگیره. اینا حسایی هست که شما باید درون خودتون به وجود بیارید برای یه گام به حرفه‌ای نزدیکتر شدن و سرعت بالای کار و پیشرفت تکنیکی کار، که گام به گام رو به هدف، رو به اشیاء باستانی قدم بردارید، نه اینکه در جا بزنید و با فرمول های تو فضای مجازی میبینید یا یه آدم ناآگاه میاد فراونه یه سری چیزا میگن. نه، گوش به اینا ندید، رو علم تکیه کنید و مهمتر از همه تجربه پدر علم هستش. دوستان تمام چیزایی که ما خدمتتون عرض میکنیم انشالله که توی یک کتابی داریم نشر میدیم که دوستان دیگه تا یه یادگاری از خودمون به جا بذاریم، یه کتاب بسیار مهمی نشر بدیم در مورد دازینگ و قدرت های ماوراء الطبیعه دازینگ. دوستان من همینطور که مشاهده میکنید دوستان اومدن خاک برداری کردن، یعنی خیلی هم هزینه کردن، خاک برداری کردن، دیوار زدن. حالا ما آمدیم همین جای باستانی ها به چالش بکشیم و همینطور که میبینید دوستان قدم که برمیداری سفالای شکسته سر مسیر هستش، انواع سفال شکسته، نازک، پوست پیازی، تا وارد ما مثلا چیز بشیم، وارد این قار چیز بشیم. قار از این ور پلم بوده، پلمپشو برداشتن. جالب هست اینجا دیگه دقت کنید یه پلم دیگه، دو پلم هم اینجا بوده، پلم ها را اینجا باز کردن. و دوستان عزیز حالا
سطح کار را نمیتونیم بگیم لول کارشون در چه حدی بوده، ولی خب زحمت زیادی کشیدن دوستان اینجا و حالا ما میخوایم اینجا بهتون بگیم و شرایط کارها در محیط بسته کوچیک و قدرت دازینگ در چنین محلهایی که به این سبک هستن دوستان. میبینید مثلا یک ایوانی جلوشون داره، قاری جلوشون پشتشون هست، مطمئن باشه که اینجاها جاهای مهمی بوده در باستان، چون بالاخره اینجا سرپناه بسیار عالی بوده و خیلی هم از گزند باد و باران و حیوانات وحشی اینجا همه چیز در امان بوده. دوستان عزیز، استخوان‌های زیادی هم همین خاکای بیرون ریخته که نشان از مقبره باستانی هست که در اینجا بوده. عزیزان میریم که آنتن زنی رو شروع کنیم و بهتون یاد بدیم در مناطق بسته چطور باید بزن. اولا در مناطق بسته اگر میتونستید سر پا وایسید، سر پا میتونید بزنید، نشسته میتونید بزنید، هیچ فرقی نداره، چون محیط نقطه حساب میشه. این دیگه محیط باستانی نیست شما یه محیط 100 متر در ثانیه، این یه نقطه واسه دازینگ حساب میشه. ما ابتدای کار از میخوایم امروز فلزات مختلف استفاده کنیم. اولین چیز خوراکمون رو روی نقره دوست عزیز من قرار میدیم و اطرافمون رو چک میکنیم ببینیم اوضاع چطور هستش. آنتنا رو سوار میکنیم. همینایی که میگم مسائل ریز و نکات ریز. ببین دوست من، ما یه تکونی به آنتنا میدیم که کوچکترین حالت استکاک نداشته باشیم. بله، دستگاه هم روان دارن کار میکنن دوستان عزیز من. بله، ما یه آنتن خود مقبره. ببین دوستان عزیز، اگر دقت کن دوست عزیز من، فقط خواهش میکنم دقت کن. آنتن دست چپ میره که قفل بشه و آنتن دست راست میره که باز بشه. ببین دوست من این نکته را آموزش دادم، اینجا هم به دست دوست فیلم بردارمون خورده. ببین اگر دقت کنید یک زاویه 90 درجه. ببینید دوستان من، دست چپ من قفل شده تو دالون عقب. ببین عزیزان، بازم آنتنا را ما اینجا عوض میکنیم که چون آنتنامون اینجا یکم آسیب دیدن، خم شدن، 2 تا آنتن صاف اضافه میکنیم. میخوام شما در جریان باشید، تکنیکا را دقیق به ذهنتون بسپارید. ببین دوست عزیز من، آنتن دست چپ قفل کرده، آنتن دست راست زاویه 90 درجه داده. خب معنیش چیه؟ معنیش این هستش که ما با ظروف خالی باستان، سفالای باستان در بوردخمه‌ای که الان پشت سرمون هست و نمایش میدیم خدمتتون، این ورودیش هست همینطور که میبینیم. 2 تا ورودی داره، یکی بالا یکی پایین، که من الان دوباره اینجا میزنم که شما دقت کنید. اینجا حالا در ته این دالان ما به یک ظروف خالی باید بر بخوریم. دوستان دقت کرده باشیم بازم تو مسیرمون سفالای باستان. ببینید دوستان، سفالای عجیب. من میام اینجا که از نزدیک دوباره این تکنیک ها ببینید. سفال همینطور ریخته. ببین دوست من، بالا رو باز کردن، پایینم باز کردن، پشت پلم بوده. ببین دازینگ دستگاه نیست، همینجا شما باید به قدرت و ابهت دازینگ پی ببرید. دازینگ دیگه نیازی نیست شما جا به جا بشین برید اونجا. ببین حالا هر دستگاهی باشه دوست عزیز من، شما اون مسیر رو طی کنید. من الان بیرون وایسادم، محیط باز، اونجا هم شاید خطر باشه، ریزش باشه، بالاخره ماری، حیوان وحشی چیزی باشه. من بیرون دارم میزنم. ببین دوست من، آنتن دست چپ قفل، آنتن دست راست زاویه 90 درجه. در درون این حفره دالون جلویمون که پلم بوده باز شده. حالا دوستان اشتباه 100% کردن.
حفاری درستی نزدن که اشیاء در بیارن. اشیاء مونده. اشیاء در کجا مونده دوست من اینجا میخوام به شما آمار بدم. اشیاء در گوشه سمت چپه دوست من. ببین من اگر حتی رد کنم، ببین اگه من عمدن از مسیر رد کنم، الان من آنتن راستم 100% به صخره میخوره، ولی ببینید واکنش دست چپ و شما، ببین واکنش دست چپ میاد زاویه به من میده، این باید خورده به دیوار، در صورتی که این باید اینطوری وایس. الان جا ندارم. آنتن دست چپ برگشت مسیر را به من نشون داد. اشیا در منتها علیه این دالان در سمت چپ من هستن. حالا در چه عمقی اونجا نیاز به کاوش داره. اینجا دوستان بازم عرض کردم، ببینید از بالا که بگیریم دوست فیلم بردارمون، ببین عزیز من بیا، اینم زاویه 90 درجه کامل. ببین دوستم اصلا ما دست چپمون قفل، هیچ گونه واکنشی نداره، ولی دست راستمون برگشت و یک زاویه 90 درجه تشکیل داد و قفل شد. دوستان عزیز اینجا ما با اشیاء باستان، ظروف خالی سفالی، حالا بگیم سنگی نمیتونیم بگیم، ولی ظروفی هستن خالی، البته خالی از فلز نمیتونم بگم، شاید یاقوت درش باشه، شاید الماس باشه، شاید تورمالین باشه، آکرومالین باشه، شهاب سنگ باشه. بالاخره تمدن‌های باستان علاقه زیادی به اشیاء سنگی داشتن دوستان، روی سنگ خیلی تبحر و ماهر بودن. حالا زیبایی خیره کننده این سنگ ها دلیلی بوده اینا جمع میکردن. تمدن‌های باستان خیلی دقت میکردن روی سنگ ها. حالا ما میگیم اشیاء باستان تو خالی اینجا هستش، منظورمون سفال هایی هستش که در عمقه. حالا عمق اونجا رو ما باید پیدا کنیم که در چه عمق این سفال ها هست. با نقره اینجا رو زدیم، فقط چیزی که ما اینجا تونستیم پیدا کنیم نقره به ما نداد و فقط فضایی داد که ما متوجه شدیم اشیاء باستان هستن که خالی هستن. شما خوراکتون رو بعد از این کار دوستان در میارید. حالا فرض کنید میخواید خوراک گذاری کنید، اصلا شما میخواید خوراک گذاری کنید دوست عزیز من، اینو میخوام آموزش بدم که دوستان در یه حد خیلی حرفه‌ای چیز باشن. خوراکتونم هیچ وقت درون مسیر کارتون نذارید. حالا هر خوراکی باشه بذارید پشت سرتون که آنتنها اینجا خدمت شما عرض کنم نباشن. ببین دوست من در چنین مکانهایی، ببین بازم دقت کن، در چنین مکانهایی بدون خوراک هم همین اتفاق دوست من میافته. ببین بدون خوراک هم ظروف خالی ها به شما میده، چون ظروف خالی هم یک نوع سازه حساب میشه. حالا سازه چارگوش، گرد، بیزی شکل، تخمرغی شکل، دیگه یه نوع سازه چیزی ساخته دست بشر هستش، ولی ظرف اینجا ما منظورمون ظرف هستش. دوستان عزیز ما تعویض خوراک میکنیم و با ما باشید. دوستان عزیزم تعویض خوراک طلا انجام میدیم و بعد پس از تمیزی کار ببینیم روی چنین مکانهایی هر نوع خوراکی شما بدین واکنش دستگاه همونی که خدمتتون عرض کردم. در مکانهایی که ما الان روی طلا میزنیم ببینیم بار طلا چیزی هم داره به ما بده. ببین دوستان علیرغمی که تعویض خوراک کردیم، ببین دوست من باز همونی که اتفاق باید میافتاد افتاد. فقط اشاره هست که شما با یک اشیاء باستان سفالی که فاقد اشیاء فلزی هستن برخورد کردیم. دوستان برمیگردیم 4 جهت اطراف هم میزنیم، چیزی به ما نداد. دوستان برمیگردیم رو خوده، اینجا هم دوستان چیزی به ما نداد. همینطور که مشاهده میکنید
طلا چون فلز با ارزشی هستش باید تمام زاویه های کار رو زد، یعنی یه جا بسنده نکنیم. من چون الان خوراکم طلا هستش مجبورم که خدمت دوستان عرض کنم تمام زوایای کار رو برای دل خودم بزنم، مثلا که هم خودم لذت ببرم هم دوستان اینجا یه لذت ببرن و حس عمیق بهشون دست بده، عمیق باستان. به این دوست من خبری نیستش. خب دوستان عزیزم تا اینجا داشته باشید. ما روی خوراک طلا و نقره چون منطقه باستانی هستش و نشانی از سفالا هم ما دیدیم، نیاز هستش با خوراک مفرق هم ما اینجا را بزنیم. دوستان عزیزم ما یک تکه مفرق جایگزین این مفرق سبز رو ببینید، ما طلا رو از زاویه دیدمون خارج کنیم و برمیگردیم. عزیزم دوستان من در بد و ورود من با خوراک مفرق ورودی کارا بزنم ببینم چه خبر هستش. دوستان اینجا واکنشی نداریم، دوستان واکنش نداریم. دوستان اینجا درس، میخوام این درس رو به شما یاد بدم. دوستان نکته است، برمیگردن رو نقطه ای که هم روی طلا داد هم روی نقره. الان روی مفرق ما امتحان میکنیم. ببین دوست من دوباره امتحان بکنید. ببین دوست من باز دستگاه به همون شکل برگشت. ببین دست راست چپ قفل، دست راست باز. دوباره اشاره میکنه که سازه. دوستان خوراک رو هر خوراکی که شما باشید اینجا دیگه فرقی نداره وقتی شما با اشیاء فاقد فلز برخورد کنید. حالا شاید بهترین سنگ قیمتی درونش باشه، ما رو این نمیتونیم چیز کنیم، ولی میدونیم که فاقد فلز هستن. برمیگردیم دوستان. خود پای ستون رو اگر دقت کنید این یک پای ستون هستش از خوده، ولی اینجاش پلم بوده. از این قسمت خاک برداری کردن ریختن بیرون. ببین دوست عزیزم من پای ستون اول بزنم. این دوست من برگشت داریم چیزی نداره. من خود خاکا رو بزنم، خاکایی که هم کردن بیرون. ببین دوستم یه اشاره به ما داد خیلی آنی خیلی سریع. ببین عزیز دل من همینه که من بهت میگم. ببین در کسری از ثانیه اومد زاویه به من داد، یعنی دست راست چنان سرعتی داره چون دست چپ روش قفله. خاکایی که دادن بیرون، خاکایی که اینجا ریختن بیرون، مسئله بحث حفاری شوخی نیست دوستان. بحث حفاری این نیست که از افراد غیر تخصصی استفاده کنید. حفاری هم تخصص میخواد، حفاری هم باید آدمش باشه، اون فنش باشه، فن اجرا. ببینید الان من اگه دقت کنید خاکای ورودی خود این گوردخمه را دقت کنید، ببین با چه سرعتی من برگشت دارم. منتها علیه شیب پایینی خاکایی که ریختن یه شیئی الان از من از فاصله آنتن هم بخوام بفهمم، یه شیئی در 3 الی 4 متری بنده هستش. حالا چی هستش؟ پایین همین خاکایی که ریختن بیرون. برمیگردم اینجا رو میزنم دوستان عزیزم، خود دیوارا اینجا هم چیزی نداریم. برمیگردیم اینجا. به این دوست عزیز من اینو داشته باشید، خیلی عجیبه دوست من. اینجا را داشته باشید، اینجا را ببین دوست عزیزم چقدر سریع چقدر سریع چقدر سریع نقطه فیک رو رد کرد. ببین نقطه فیک اینطوری میگم رد میکنه. ببین فیک الان برگشت و قفل کرد. یک شیء حالا در نیوردن چطوری هستش اگه دقت کنید اینجا باید باشه. این قسمت باید یه شی باشه. من نزدیک میشم. ما اینجا با خاکایی که جابجا کردن، خاکایی که دادن بیرون، یه شی به ما داده، حالا چی هست نمیدونیم، باید بریم سراغش و نقطه زنی کنیم. و یه شی هم اینجا به ما داد. دوستان ببینید سرعت رو ببینید. وقتی من اشاره به سرعت میکنم راجع به چیزی که بالاخره
خوبه، ارزش داره، ارزش کار داره. اینه دوست عزیز من، نگاه کن دوست من، ببین سرعت رو ببین، بلا فاصله قفل کرد. ببین من آرومم دستامو ببرم جلو قفل میده. الان من بحث حرفه‌ای گریمه. ما یعنی اون دخمه تا اینجا محل کار ما میشه، چون از اینجا هستش تا اینجا قفل ما هم اینجا هست. ما باید ابعادمون رو در نظر بگیریم. ببین الان من اگه دست چپم روی کار باشه، شما دست راست سرعت داشته باشین. بفرما این سرعت دست راست. حالا اگر دست راست رو کار باشه، سرعت دست چپ داشته باشین. بلا فاصله میاد جبران میکنیم. ببین میگه آقا بله برگرد مسیرت، اینم مسیر ما. ببین دوست من، حالا دست چپم راستم بیرون از محیط هستش. ببین سرعت سریع برگشت میده و قفل میکنه، کار رو به ما میده. ما اینجا یه حفاری اینجا بزنیم ببینیم چی هستش. ولی هر چیزی هم هستش دوستان سطحیه، روی سطح. من اجازه بدین یه تیشه کوچیک دارم با خودم برش دارم بیارمش که اینجا کار شروع کنم. ببینین چی هستش در این خاکایی که دادن بیرون. دوستان عزیز اگه دقت کنید، ببین با خوراک مفرق، من عینکارم در بیارم. دوستان عزیز دقت کنید، دقیق ببینید کجا به من داده. به این دلیل هستش دوستان عزیز که من میگم خواهشاً دقت کنید. ما با 3 خوراک زدیم، یه چیزای ظروف تو خالی پشت داریم، دخمای پشت و یک اشیاء. ببین فکر، ببین الان نقطه رو به من داد. نقطمون دقیقاً پای این ستون هستش. ما اینجا چون نمیتونیم عمق بزنیم اینجا دیگه، عمق زدن سخته، ولی هر چیز هستش چون اینجا خاک برداری کردن و خیلی خاک دادن بیرون و این سوراخ ها هم اومدن بیرون. همین قسمت اگه دقت کنید دوستان من بیاین، اگه دقت کنید این یه تکه هست اینجا، خاکای اینجا رو میبینید با آنتن دارم بهتون نشون میدم. اینجا این قطعه رو بر نداشتن، هر شیئی هست پای این ستون هستش. ببین برمیگرده. بله دقت کنید دوستان، اینا دقت، من دستام آموزشی آوردم جلو. الان اگه دقت کنید دوستان عزیزم، ببین دوست من، حالا من اگر بخوام بیام سمت شما هم دستگاه نمیذاره، دستگاه قفل رو بخوام برم سمت چیز سازه دوباره نمیگه قفلی، همینجا قفل به من داد. ما این یه تیکه رو میزنیم دوستان عزیز ببینیم چی هستش. دوستان عزیز خیلی دقت کنید، بحث حفاری بحثی نیست که آماتور بخواید از کنارش دوستان من رد بشید. ما هم اینجا رو باید، این دوستان اینطوری که من متوجه شدم اونطوری که باید حرفه‌ای بودن نیستن دوستان من. ما ببینیم دوستان چی پیدا میکنیم اینجا. خیلی دقت کنید، سطحی پای خود چیزه. حالا ما اگر بیرون باشیم اونجا میشه عمق تقریبی بگیریم، ولی خب ای دوستان من اینجا رو ببین. دوست عزیز من یه دقت کن دوست من، ببین عزیز دل من، یک انگشتر باستان هستش، اگر حتی زنانه هم هستش. ببین دوست من، به این میگن تخصص.
به این میگن حرفه‌ایگری دوست من، به این میگن کلاس کار، به این میگن قدرت دازینگ. خاک برداری کردن یک حلقه زیبای باستانی، یعنی چی بگم، زنونه است حتی روی انگشت کوچیکه من چقدر زیبا، خاکم از سبز رنگم هستش دوستان. ببینید از دل خاک اومده بیرون. ما اینو جابجا میکنیم، دوباره اقدام به زدن یه دستگاه میکنیم ببینیم چیز دیگه مونده یا همین انگشتر بوده. ببین چقدر زیبا، چقدر قشنگ. میذاریم کنار، دوباره یه دستگاه دیگه اینجا میزنیم دوستان. بله دوستان، میگه بازم چیزی هست، چون ببین من میخوام رد بشم رد نمیشم، میخوام بیام سمت، ببین دستگاه خودش حتی اگر من بخوام، ببین دوست من، اگه من عمدن بخوام دستامو بکشم، ببین دوستان من کشندگی نمیذاره. میگه آقا تو چرا از مسیر داری رد میشی، مسیرت مستقیمه. بله دوستان من، میگه دوباره یه چک کنید. ما یه چکی اینجا دوباره یه چکابی میکنیم ببینیم چی هستش دوستان عزیزم. دوباره چک کنیم، خوراکمون هم بذاریم اینجا، یادمون نره بغل انگشتره. دوستان عزیز گفتم فقط خواهشن دقت، دقت و دقت. دوستان تا دقت نباشه موفقیتی حاصل نمیشه عزیزان من. خیلی آرام کارتون رو انجام بدید. هر آن چیزی هم آقا این به نظرتون یه سکه اومد، بندازش توی پلاستیک، توی فریزر، ببر خونه، اونجا امتحان کن ببین چیه، ببین واقعا به درد میخوره، به درد نمیخوره و چی هستش دوستان من. من اینجا را با دقت دارم برانداز میکنم. دوستان ببین دوست من تشریف بیار اینجا. دوست من یک حلقه دیگه اگه دقت کنید، یعنی این شکسته، خیلی هم سنگینه، سبز رنگ سنگین. ببین سبز رنگه، رنگش سبزه و فلز مفرق هستش. دو تا مفرق عجیب دوستان، یه انگشتر همونطور که کف دست من میرین و یک حلقه عجیب اینجا تو دل باستان پیدا شده. ببین دقت میخواد دوستان من، فقط دقت دقت دقت. ما اینا رو میذاریم سر جاشون دوستان. استاد بکن بیشتر ببین چیز دیگه پیدا نمیشه. الان من یه نگاه دیگه کنم و یه دستگاه بزنم، 100% با کارمون رو چیز کنیم. ما یه آنتن بزنیم دوباره. ببین دوستان برگشت داریم. ببین عزیزان من بلا فاصله، ببین چیزی نیست. الان میام رو به سمت چیز. ببین دوست من منطقه خاکا یه بوته سبزی هستش، اگه دوست فیلم بردارمون بره تا این علف سبز اینجا نشون بده، هر چیزی هست از با خاکا ریختن بیرون. ما الان اگه دقت کرده باشین ما چیزامون رو گذاشتیم اینجا، همین اشیایی که در آوردیم. انگشتر، یه انگشتر مفرقی هستش، اگه دقت کنید اینجا الان من دارم میزنم دقیق رو خود انگشتر مفرق، ببین چه قفلی میکنه دوست من. میبینی ما مفرقامون رو گذاشتیم اینجا به همین راحتی. بیا مگه اینجا نبودن؟ اینجا در اینجا دیگه میگه چیزی نیست، ما گذاشتیمشون عمدن این ور، اینم دقیق قفل شده. حالا ما از خود دو قطعه‌ای که پیدا کردیم به عنوان خوراک استفاده میکنیم دوستان من. ببینید چی هست اینجا. ببین دوستان چیزی نیست. یه چیزی هم در 3-4 متری ما اونجا رد داده دوستان. ما میایم بریم اونجا هم یه نگاهی بندازیم با اجازهتون، ببینیم
چی هستش دوستان من؟ خدمتون عرض کنیم همینطور که میبینید دوستان خیلی جالبه. اینجا با یک ابزار سنگی مواجه هستیم. این یه ابزار سنگی هستش. این هم دوستان چیزایی بودن که ما آوردیم بیرون، پاکشون کردیم. یه انگشتر هستش و یه چیز با خود انگشتر و این اقدام به زدن میکنیم، نقطمون پیدا کنیم. ببین دوستان چه سفالای اینجا از دل خاک بیرون اومده. انواع سفال اینجا هست. اینجا هم جنازه‌ای بوده. اگه دقت کنید دوستان، من یه آمدیم از دهانه بیرون، راحت میتونیم دستگاه بزنیم. ببین دوست من، ببین دوست عزیز من، اگه دقت کنید اینجا رو ببین دوست من، یک استخوان باستان. استخوان رو میبینید دوست عزیز من؟ استخوان چه موقعی حفاری کردن نمیدونم. این یک استخوان هستش. دستگاهی هم که ما میزنیم نزدیک خود استخوان به ما میده. ما برمیگردیم جهتمون رو چیز میکنیم. ببین دوست من، هر چیزی هستش نزدیک خود استخون هست. خود این تیکه استخونی که اینجا هستش گویای همه چیز هستش. من یه جهتم رو به این سمت بزنم دوستان من. ببین قفل سینه داریم. حالا یه جهتم برای آموزش هستش، از این جهت میزنم. بازم قفل سینه داریم. میگه نقطه همینجا. خب دوستان من دقت کرده باشین، اینجا قبرستان باستانی ها. یک گوردخمه بوده. حالا چرا دقت نمی کنن دوستان؟ دیگه با خودشون هستش. ما دقیق جایی که به ما داده این استخوان باستانی هستش که درون بافت خاکه. شاید یه سالی دو سالی از این حفاری گذشته باشه، چون تکه های استخوان شدید هستش. ابزار سنگی تو مسیر دیدیم و یه انگشتر و یه تکه مفرق عجیب. اینجا ما اقدام به عنق‌زنی هم میکنیم دوستان. ببینیم در چه حدی هستش عزیزان. ببینید عمق 0 به من داد. عمق 0 تا عمق 15 سانتی متر 20 سانت 10 سانت حساب میشه. خب ما لوکیشن کارمون رو به دست میاریم دوستان عزیز. ضرب در اول، ببین گفتم مدیتیشن یادتون نره. چنانچه خسته بودید میرید یه استراحت میکنی، ریلکس میشی، یه موسیقی گوش میدی، یه آبی، چای، قهوه‌ای، بالاخره حالا هر کی سیگاری چیزی نمیدونم، ریلکس که شدی یه آهنگ گوش دادی بیا. ببین دوست عزیز من، این ورودی اول منه. من اینجا یک علامت میذارم. ببین دوستم، نقطه اول من هستش. نقطه دوم من اینجا هستش دوستان من. نقطه سوم و شمال به جنوب اینجا هستش دوستان. ببین اینجا هستش. ما 3 تا نقطه گذاشتیم، 1 2 3. الان فقط مونده نقطه روبرویی ما. ببین دوستان یه ابزار سنگی دیگه هم خودم پیدا کردم. ببین اینم یه تیکه ابزار شکسته سنگیه دوستان. این تمدن‌های باستان که میگم روی سنگ ها خیلی حساس بودن، دلیلش اینه. خب دوست عزیز من یه نقطم از اینجا میزنم. ببین ورودی ابعاد کاری که داده به من دوست من در این حد هستش. شما دوست من ببینید ابعاد کاری که داده به من چند سانته. این طول آنتن من 60 سانت 65 سانت. ببین اگر دقت کنید 60 در 60 به من چیز داده. 60 سانت در 60 سانت به من لوکیشن داده با عمق 0. خب من این یه تیکه رو بر میدارم الان. ببینیم چه خبر هستش. این یافته هامون و انگشترمون رو میذاریم بغل ابزار سنگیمون. فوق العاده انگشتر زیبایی هستش دوستان. دقت کنید خواهشم، چقدر زیباست. خیلی خوشگله، خوش ساخته.
ولی فکر کنم مفرق سنگینی هم هستش. 2 ابزار سنگی پیدا کردیم. خب دستگاهمون رو کنار میذاریم دوستان. عمق 0 به ما داد. عمق 0 به ما داد دوستان. بیا اینجا. ما اگر دقت کنید استخون رو میبینید دوستان. این یک استخوان باستانه. این مقبره ایه که بالاخره تخلیه کردن ریختن بیرون. حالا چطوری دوستان آماتور بودن، چطوری دوستان ببینید استخوان، حالا دست ساق دست چیزی هستش بماند. الان ما اینجا رو هم حفاری میکنیم. چون عمق 0 به ما داده باید دقت کنیم دوستان. ببین دوستان عزیز ناگفته نمومنه. شما اگه بافت استخوان خواستید بشناسید، بافت استخوان انسان یکم مایل به زرده ولی حیوانات سفید رنگه دوستان. این بافت مایل به زرد هستش. ما همه چی رد میکنیم. ببین تیکه استخوان مایل به زردمونم میذاریم اینجا. این تیکه استخوانمون هست. لوکیشنمون هم اینجاست. اینجا ببین ابعادا در میاد ولی باید دقت کنید چون عمق 0 داده. عمق 0 داده. با دقت به هر چیزی که شک میکنید کنار بذارید. ببین دوستان این هم استخوان دنده هستش. اگه دقت کنید این استخوان دنده هستش، زرده. همینطور که میبینید دوستان استخوان زرد رنگه. ببین دوستان من این یک مقبره‌ای بوده. حالا چند هزار سال اینجا دووم آورده دیگه خدا میدونه. عمق 0. دقت دوستان عزیز، یه سکه درک شاید اندازه ناخون شستتون باشه ولی خب 2 میلیارد 3 میلیارد قیمت میخوره. کفش دیگه کلا سرتون بذارن 1.5 میلیارد قیمتش هست. دقت کنید دوستان من. خواهشی که دارم فقط دقت کنید. دوستان تشریف بیارید اینجا عزیزان. دوست عزیز من اصلا من خودم هم نمیدونم چیه. اینجا رو مشاهده میکنید دوست عزیز من. یک مفرق بزرگ در دل خاک. ببین عزیز من وقتی میگم سرعت و دقتت رو ببر بالا دوست عزیز من نمیدونم چی. من الان اقدام به در آوردنش میکنم دوست من. یه حلقه هست، حلقه عجیبی هم هستش، حلقه بزرگ. چی هستش؟ جای سواله دوستان من. به این دلیل هستش که دوستان من میگم عزیزان من شما باید دقت کنید. من الان اقدام به زدن یک آنتن دوباره روی استخوان‌های محل استخوانا میکنم اینجا دوستان عزیز. دوستان دقت زمینه موفقیت هستش دوستان من. ببین عزیزان، ببین برگشت داریم به همین راحتی.
وقتی من میگم رو جنس سالم، رو جنسی که سالمه، دستگاه خیلی حالا اگر ذراتی اونجا بود یا اکسید منهدم شده بود، دستگاه یک واکنش بسیار آرامی داشت که نشان دهنده چی بود دوستان؟ نشان دهنده این که آقا یک فلز جسم منهدم شده یا اکسید شده بود، سرعتش در این حد بود. ولی ما الان روی خود اشیایی که دوستان اینجا داریم، ببین سرعت چطوریه. ببین دوست من، خیلی راحت. ببین اصلا من اشیا گذاشتم اینجا، اشیا رو همین تخت سنگ باستانی هم. ببین شدت برخورد، شدت واکنش آنتن ها را اینجا خودتون محاسبه کنید. من روبروتون وامیستم که دقت کنید دوستان من. ببین دوست من، شدت واکنش آنتن سریع هستش. چیزی که من دارم بهتون میگم، شدت واکنش رو در نظر بگیرید. این دوستان من، ما اگر دستگاهمون ضعیف بزنه، اگر دستگاه ضعیف بزنه، اینجا هستش که ما دوستان عزیز دچار مشکل میشیم. باید سرعت واکنش آنتن ها شدید باشه. دوستان دقت کرده باشید، من میرم نزدیک استخوانا وامیستم. ببین شدت برخورد واکنش رو داشته باشید. ببین به این میگن جنس سالم. ببین دوست من، شلاقی وقتی میگم، حالا شما بگی فکر کنی روی طلا چطور واکنش نشون میده. دوست عزیزم ببین، بازم تاکید میکنم، بازم استراحت میکنم بهتون میگم. دوستان ببینید، به سرعت هرچه تمامتر، بدون کوچکترین وقفه زمانی، فوراً واکنش آنتنا را مشاهده میکنیم که قفل میکنن و باز به شو هم نیستن دیگه. محل افاری هم که استخوان در اومدن دوستان ببینید، میگه چیزی ما دیگه اینجا نداریم. دوستان عزیزم، 3 تا تکه فلز مفرق تو همین یه تکه جا. حالا شاید این دوستان واقعا توان نداشتن اینا را مثلا در بیارن یا از پیششون در رفته. یه انگشتر، حالا اون دوتا چی هستن نمیدونم چی بهشون بگم، بزرگن. اینا را دوستان داشته باشید و دقت کنید دوستان، جایی روی حرکت های آرام. بازم میگم من الان دقیقا روی اشیا هستم. سرعت واکنش خواهشن اینجا داشته باشید. اینا را که میگن، اینا همین نکته کلیدی هستش. این یه سنس آروم میایم بالا. ببین سرعت واکنش، فقط دقت کنید، در کسری از ثانیه اتفاق میفته. حالا من اگر بخوام، ببین دوست من، فوری، یعنی فوری اتفاق میفته. اشیاء سالم واکنش فوری به همراه داره، فوری بلا فاصله، وقفه زمانی نمیخوره. ولی اگر دست من در یک حالت یعنی خیلی به شدت با سرعت پایین بخواد بیاد و کنش بده، این برای من هیچ گونه ارزشی نداره. دست من روی اشیاء، بازم میگم دوستان ببینید، این اشیاء باستان، اینم واکنش. ببین دیگه این حالا شما اگر طلا باشه، ببین چیکار میکنیم. ببین دوست من، در کسری از ثانیه دستگاه میاد. من الان بس آموزش هستش. ببین دوست من، بازم دقت کن. ببین عزیز من، این واکنش دستگاه هستش، بسیار سریع اتفاق میفته. بازم دقت کنید که نگید ما ندیدیم. دقت کن دوست من، بازم دقت کن. ببین در کسری از ثانیه به اشیا ما برمیخوریم. دوستان با ما باشید در ادامه. من بازم گفتم متاسفانه یا خوشبختانه امروز دوباره ما خوردیم به یک چیزی که اومد تو مسیرمون، وگرنه ما رو مدیتیشن و کارهای دیگه خواستیم مانور بدیم که خوشبختانه اینم یک درس بسیار آموزنده‌ای شد خدمت دوستان گلم. دوستان فقط ذهن آرام هستش که شما را به مطلب میرسونه. دوستان اومدن اینجا زدن، شاید همین اشیا بوده که ما نصیب ما شده، شاید نتونستن، واقعا زدن ولی این تکنیک حفاری و اینا را رعایت نکردن. خود حفاری تکنیک میخواد، خود حفاری آدمش رو میخواد بلد باشه، ذره ذره، میلیمتر به میلیمتر دقت به جزئیات حفاریش کنه، چیزی از بغلش نره. دوستان به چه دلیل میگم احتمالش هست از 10 سانتی 20 سانتی شما از توی بابا سکه یه درک 2 میلیارد تومانی 1.5 میلیارد تومانی توی بیلخاک شاید 5 تاش بره بیرون.
اگه شما دقت نکنید تو افاری، خب اصلا اگه دازور حرفه‌ای باشی، اگه آدم فوق تخصصی هم باشی، بازم به مشکل میخوری دوست من. پس دوست عزیزم، حتی المقدور تا نهایت امکان در حفاری دقت کن. بابا یک کیسه فریزر، یه اصلا یه ظرف پلاستیکی در پوشدار داشته باش، چیزی که بهش مشکوکی بنداز توش، درشو بعد بر تو روشنایی، ببین بشور ببین چیه. ولی دوست من همینطوری اقدام به حفاری نکنید دوستان. مدیتیشن یادتون نره دوستان من. تمرکز، آهنگ های بسیار ملایم گوش دادن، نفس های عمیق، مسلط بودن روزن، ذهن رو از همه جا کندن. یعنی مثل این که با جهان غریبه ای، فقط خودتی و دازینگت و خودت هم از دازینگت فاصله داری. این دازینگه که شما را داره میبره با خودش. دوست من، ذهن آرام و جسم سالم زمینه بسیار مهمی هستش در موفقیت با دازینگ. دوستان من، در پارت های بعدی 100% نکات ریزا میگیم. امروز دیگه اومدیم در یک مقبره باستانی، حالا اون سفالایی هم که اونجا مونده اونا هم برنامه‌شو میریزیم انشالله که دوستان بدونن با چه چیزایی برخورد میکنن و فرمولا رو تک به تک آنالیز کنن. عزیزان من، روی آرامش ذهنیتون کار کنید. نفس عمیق کشیدن، فکر خوب کردن، مثل این که اصلا به کیهان هستی وصلی، اصلا به از انرژی تاریک داری انرژی میگیری و وصلی به انرژی تاریک و پاهات هم ریشه داره تو عمق زمین. اینطوری خودتو فرض کن، اصلا از جهان بکن وقتی با دازین کار میکنی، از شهرت، از نمیدونم از هر چیزی، از عشقت، از فک و فامیل، دوست آشنا. اصلا وقتی میای تو حوزه دازین باید چیزی به نظرت نیاد، اینقدر باید رو خودت مسلط باشی. دوستان عزیز من، مراقب خودتون باشید. ویدیوها را به نحو احسن ببینید و از 2 تا دوستی هم که در ابتدا نام بردم، آقا مرداد از اندیمش و آقای اسم کوچیش که آقای مرادی از تهران، میخوام که حتما با در ارتباط باشن و دوستان عزیز، شما را به اهورامزدای بزرگ میسپارم. در سرزمین بزرگ ایرانیم، در امپراتوری ایران داریم زندگی میکنیم، قدرشو بدونید. یعنی هر آن امکان موفقیت 100% هستش، نه 50%، 100%. با دقت کار کنید، ریلکس، ذهن آرام و تمرکز بالا. دوستان بازم در خدمتتون هستیم در پارت‌های بعدی با فرمول‌های ویژه، بخصوص روی این که ذهنتون و بدنتون رو آماده کنید. دوستان خداحافظ و به امید دیدار. مانا و پایدار باشید عزیزان.